به همه شما عزیزان، خوش آمدید به دل به دل. این شما و این نوید. سلام سلام سلام، خوش اومدین. مرسی از همه شما عزیزان که حضوراً با ما هستین و شما عزیزان که از طریق یوتیوب ما رو دارین الان میبینین، از طریق کامپیوترتون، لپتاپتون، تبلتتون یا موبایلتون. یه سوال دارم از اونایی که با موبایلشون دارن الان ما رو میبینن. رو توالت نشستین؟ اگه اینطوره لطفاً همین الان این ویدیو رو لایک کنین. اینکه چند نفر دارن الان از تو دستشویی این پروگرام رو میبینن یه آمار خیلی مهمیه که ما میخوایم به دست بیاریم. مرسی. دل به دل اولین دیتینگ شو به زبان فارسی. حالا بگیم 95% به زبان فارسی، چون من حتما چند تا کلمه خارجی میپرونم. دوست داشتم فارسیم خیلی بهتر باشه، ولی خب من 5 سالم بود موقعی که از ایران اومدیم و الان 38 ساله که در خارج زندگی میکنم. شنیدم که بعضیا تو ایران برای کلاس گذاشتن کلمه‌های خارجی میپرونن تو جمله‌های فارسی. فقط خواستم بگم هر وقت برای من این اتفاق افتاد از رو کلاس گذاشتن نیست، از رو کمبود سواده. ولی بذارین یه چیزی بهتون بگم که به خاطرش به خودم خیلی افتخار میکنم. من با سن 40 سالگی 3 سال پیش یاد گرفتم به زبون مادریم بنویسم و بخونم. یک افتخاری میکردم به این قضیه. به دوست دخترم گفتم عزیزم ببین، بابا باد داد. میدونم که تو کتاب هست بابا آب داد، ولی بابای من بیشتر باد میده تا آب. مگه نه بابا؟ اونجا نشسته. در گذشته هر دختری که برای من پی ام میذاشت توی اینستاگرام به فارسی مینوشت، باید اسکرین شات میگرفتم برای مادرم میفرستادم که برای من بخونه. این کلمه خارجی گفتن توی جمله فارسی بعضی موقع میتونه خیلی کمک کنه. من یه فازی خیلی دیپرس شده بودم. بعد توی یکی از جلسه هام تراپیستم بهم یه جمله گفت عزیزم تو باید یه دول داشته باشی تو زندگیت. منو میگین اصلا جا خوردم. گفتم چی؟ مطمئن بودم که اشتباه شنیدم. گفتم ببخشید چی گفتین؟ گفتش تو باید تو زندگیت یه دول داشته باشی. بچه تراپیستم یه ایرانیه که تو هلند بزرگ شده و تو هلند به هدف میگن دول. منو میگین از خنده مردم. یعنی همون لحظه اصلا حالم خوب شد و یک دولی برای خودم درست کردم. گفتم یه شو میسازم که هموطنانم بهشون خوش بگذره، با هم بخندیم و همزمان بتونیم هم شاید کسانی که تنها هستن بهشون کمک کنیم نیمه گم شدهشون رو پیدا کنن. پس اگر آماده هستین بریم سر اصل مطلب. حاضرین به اولین شرکت کننده دل به دل خوش آمد بگیم؟ خانم و آقایون، دریا. خب دریا چی شد اومدی دل به دل؟ راستش من اینو باید حتما بگم، من یه دوست داشتم که خیلی اصرار داشت حتما ما با هم بیایم اینجا. گفت یه تجربه خیلی فانیه و اینکه اون آدم کنسل کرد و من اونجا تنها موندم. هممونو کاشتون پس. واقعا همه رو کاشته. آره. حاضر هستی شرکت کننده بعدی رو بیاریم تو؟ بله. آره اوکی. شما هم حاضر هستی؟ پس خوش آمد بگیم به نوید. نه این بهتر. اولین بار انجام میدیم، نمیدونستیم اینقدر سخت میشه با چشم بسته یکی بیاد تو استیج. خب نوید جان، اول از همه که اسمت خیلی قشنگه. آره واقعا اسم شما هم چه قشنگه. خب نوید جان چی شد که تو اومدی تو دل به دل شرکت کنی؟ والا من تبلیغتون دیدم، بعد گفتم که چه ایده جالبی. دیگه اومدم ببینم خدا برام چی میخواد. یه صندلی دیگه اونجا خالی داریم، میخواین من پر کنیم؟ حاضر هستین سومین شرکت کننده رو بیاریم رو استیج؟ آره؟ خانم آقایون، این شما و این سعید. همینجا بشنزم. آها من نمیبینم بهتون ولی دست تکون میدم بهتون. سعید جان
جانم. تو چی شد اومدی دل به دل؟ دیگه دلو میگی که تو دل به دل اومدی میزه. تو اینستا دیدم و خوشم اومد، گفتم فانه خوبه بریم اونجا ببینیم چی میشه. خیلی شجاعت میخواد که آدم بیاد توی برنامه جلوی تماشاچی بیاد بشین و این کار رو انجام بده. خواستم اول بهتون بگم که ماشاءالله که این کار رو کردیم و افتخار هر ستاشون لطفا یه دست بزنیم. مرسی. اجازه بدیم من یه نکته رو به بیننده هامون بگم. جدا از انتخاباتی که دوستان امشب انجام میدن، برای ما هر نتیجه ارزشمنده. هم بله ها و هم نه هایی که گفته میشه برای ما ارزش داره. نه گفتن جرأت میخواد و وقتی که یه چیز دوست نداریم بهش نه میگیم، در واقع به قلبمون بله گفتیم. به این دلیل بچه‌ها اضطراب نداشته باشین، کاملا راحت باشین. اگه اجازه بدین شروع کنم با اولین سوال. دریا جان، درباره بله. چی دوست داری خیلی حرف بزنی؟ فکر کنم بیشتر از همه راجع به غذا صحبت میکنم. راجبت یه شکمو دادیم اینجا تو ردیف اول. ماشاءالله. نوید جان تو چی؟ من درباره موزیک خیلی صحبت میکنم. سعید جان تو رو فکر کنم میتونم حدس بزنم درباره چی خیلی حرف میزنی. دقیقاً خودت فهمیدی. ورزش و غذا و اینجا چیزا. این یک کم یه ساین داد به دریا که کی کنارش نشسته، حداقل یه ساینی گرفت. دریا جان خوشبختی برای تو چیه؟ یعنی چی؟ چه چیزی تو رو خوشبخت میکنه و چجوری خوشبختی رو تو میبینی؟ فکر میکنم بیشتر اینکه آرامش داشته باشم، دراما تو زندگیم خیلی نباشه، اینا من راضیم و آرامش دارم و احساس خوشبختی میکنم. نوید جان تو چی؟ من خیلی در واقع تو زندگی هدف داشتم برام مهمه. یعنی این که کلا به هدف فکر کردم واسه من خیلی جذاب و هدف نه دول. هدف تو کانتکست مختلف دیگه. نوید اصلا نمیدونه جریان چیه، الان حتما شوک شده چرا من گفتم دول. حالا بعدن که این اپیزودو ببینی تو یوتیوب جریان رو میفهمی. اوکی. سعید جان تو چی؟ تو چی رو خوشبخت میکنه تو زندگی؟ من آرامش داشتن تو زندگیم. نکنه همین الان یه مچ پیدا شد این وسط. پیدا شد آره. اگه از این برنامه خوشت اومده یه گزینه اون پایینه برای لایک کردن این ویدیو. اگه لایک بزنی خیلی بهمون حال دادی. اگر هم از برنامه خوشت نیومده میتونی بهمون یه بیلاخ بدی. همون لایک رو صفر فشار بدی بیلاخ حساب میشه. حالا برو یا یه لایک یا یه بیلاخ بذار برامون. بعدش هم این کانال رو سابسکرایب کن تا هر وقت ویدیو جدید منتشر میکنیم با خبر بشی، تا دوباره بیای و لایک یا بیلاخ تو بزنی. در ضمن اگر یه بیزنس یا محصول داری که دوست داری در این برنامه تبلیغش رو بکنی، با این ایمیل تماس بگیر. حالا برگردیم به برنامه. بریم به سوال بعدی. دریا جون توی پارتنرت دنبال چی هستی؟ جز این که بهت آرامش بده. راستش من اصلا ظاهر یه آدم واسم مهم نیست، واقعا قیافش مهم نیستش، فقط قدش از من بلندتر باشه. آره از نظر نکنه یه مچ دیگه پیدا کردی. چپ و راست مچ داره دریا جان. از نظر ولی مثلا باطنی اینکه خیلی آدمی باشه که مثلا خیلی زود عصبانی نشه. چون من خودم آدمیم که یه ذره خیلی احساسی تصمیم میگیرم، ترجیح میدم که پارتنرم یه ذره آدم منطقی تری باشه. و فکر کنم همین. اوکی. یه چیز دیگه هم هست، من یه خط قرمزی دارم. خط قرمز من فمینیسته و حقوق حیوانات. این دوتا رو از این خط قرمز رد نشه اوکیه؟ نوید جان فمینیست هستی؟ آره. اوکی. ولی واقعا خب نوید جان برامون تعریف کن فمینیسم برای چه معنی داره؟ خیلی سوال خوبی پرسیدین. فمینیسم اتفاقا من داشتم با چند از دوستام چند وقت درباره‌اش صحبت می‌کردم، یه خورده نالجم رفت بالا درباره‌اش. فمینیسم یعنی که اون حقوق مرد و زن باید برابر باشه دیگه. یعنی هر چیزی که واسه تو جامعه‌ای که ما داریم بر اساس اون چیزایی که شکل گرفته و همون منوال واسه خانوما باشه. اینجوریه که من جدیداً فهمیدم. من جوری دیگه فکر می‌کردم ولی فهمیدم که اشتباه فکر می‌کردم. سعید جان فمینیسم؟ من نه، ولی همیشه میگم حقوق زنان باید برابر باشه با مرد. ولی فمینیست نیستم. ولی فمینیست نیستی؟ نه.
فمینیست یعنی به چه معنا؟ یعنی تو که الان گفتی حقوق زنا باید برابر باشه. آره. خب این فمینیسم دیگه. این فمینیسم میشه. پس چرا میگی نیست؟ سوالم یه خورده کمه. ورزشی بپرس قشنگ همه رو خوب جواب میدم. اینطور که من متوجه شدم هر دوتاشون فمینیست هستن، یکیشون خودش خبر نداره که هست. اوکی؟ دقیقاً. نوید جان توی رابطه چه موقعی احساس میکنی که طرف دوست داره؟ من فکر کنم کلا حالا دختر و پسر زن و مرد نداره، توجه به پارتنر این بزرگترین ساین علاقه است. این توجه یعنی به هر چیزی که اتفاق میفته، میتونه به یک چیز نرمال روزمره باشه، یه چیز خیلی بزرگ. این نظر من. یعنی این ابراز علاقه به نظر من مهمترین ساینش توجهه. دریا جان توجه میکنی به پارتنرت؟ سعی میکنم. نه 100% خب آخه وقتی دو نفر توی رابطن خب توجه میکنن به هم دیگه. چجوری تو دوست داری عشقتو نشون بدی تو رابطه؟ من راستش اونجوری که دوست دارم خودم با هم رفتار بشه، مخصوصا اینه که خب اینه که مثلا یه جوری یه چیزایی که مثلا خاص راجع به یه نفر مثلا اون اتفاق بیفته. مثلا من خودم شکلات دوست ندارم، اگه یه نفر بهم مثلا یه بسته لواشک کادو بده خیلی خوشحال‌تر میشم. چون میدونم اون آدم فکر کرده مثلا بعد که من لواشک دوست دارم، بعد درم یه بسته مثلا لواشک آورده. لواشک دوست داری؟ بله لواشک. تو چی نوید؟ من والا اگه جرم 5 کیلو هم باشه تو نیم ساعت میخورم. اوه. فکر کنم اول دیتتون میرین لواشک میخورین ها؟ آره بعد خب مثلا سعی میکنم که این برای مثلا پارتنرم خب اون چه چیزایی خب مثلا دوست داشته باشه، کنم اینجوری آدم باید علاقه‌شو نشون بده، توجهشو که اون چه چیزای خاصیه که اون دوست داره. سعید جان تو توی رابطه عشق تو چجوری نشون میدی به پارتنرت؟ با ابراز محبت، کادو خریدن، بیرون رفتن، باش دستشو میگیرم میبرم باشگاه میرم ببریم تمرین کنم. حتی بهش یاد میدم چجوری رژیم بگیر، رژیم غذایی بهش یاد میدم. اون همش ابراز محبت. خیلی هم خوب، خیلی هم خوب. 19 سال ازدواج کردیم، یه سال با هم بایفرند گرفرند بودیم. تامین اومد استودیوی من که ریکورد کنه. من استودیوی ضبط موزیک داشتم اون موقع توی مشهد و اومد که یکی از موزیکاشو ریکورد کنه. هم من هم تامین تو اون دیداره عاشق هم دیگه شدیم. یادم خونه یکی از دوستای ایدل بودیم. ایدل منو صدا کرد از آشپزخونه، در رو باز کردم، ایدل منو بوسید. اصلا شاک شده بودم، نمیدونستم چی کار کنم. تو یه ثانیه گفت با من ازدواج میکنی؟ گفتم یس. آره برای همین ما از اون موقع با پیشنهاد ازدواج دوست شدیم. آره و به آشپزخونه میگیم ماچ‌بزخونه. عشق اصلا یه چیزیه که وقتی که اتفاق میفته با همه اون حالتهای قبلی متفاوته. زیباترین اتفاق در زندگی عاشق شدنه. من ایدلو که دیدم یه چیزی از اینجا کنده شد افتاد پایین. افتاد اینجا. هیچ وقت فکر نمی‌کردم اینطوری عاشق شم. منم واقعا هیچ وقت خوش به حال من. خوش به حال من. راز رابطه موفق ما تامین میگه چیه؟ دلیلش فکر کنم اینه که ما سعی نکردیم طرف مقابل رو عوض کنیم. یعنی من هیچ وقت نخواستم تو عوض شی. منم همچنین. تو همونطوری که هستی میخوام. میگه تو رو همون اندازه که هستی همون اندازه میخوام. اصلا شاعر چی میگه؟ همون اندازه که هستی همون اندازه خوشحالم کنار تو که دنیامی چقدر بهتر شده حالم. ما یه چند تا سوال داریم اینجا که غیر عادی هستن، ولی تو این سوالا کم شخصیتتون شاید خودشو نشون بده و این مهمه. نوید جان اگر میتونستی یه روز جنسیتتو عوض کنی برای یک روز چه کارایی میکردی؟ برام دوستام هم بودم بخواست چی کاری میکردم؟ میرم نمیدونم. اولین چیزی که اومد تو ذهنت بگو، خودتو سانسور نکن.
میرفتم دوست داشتم میرفتم توی پارتی ببینم داستان چیه، ببینم گیم چطوری. میتونی یکم عمیق‌تر تعریف کنی اینو؟ منظورت چیه؟ نه عمقم همینه، یه مترینه، من عمیق نمیم. سعید جان فکر کنم همه دوست دارن بدونن که تو اگر میتونستی برای یک روز جنسیت تو عوض کنی چه کار میکردی؟ جز این که به عنوان زن بری باشگاه. نه دیگه باشگاه میرفتم دنبال دوست پسر بازی. اوه دوست پسرت بچه شکلی می بود؟ خوشتیپ باشه، ورزشکار باشه. دریا جون اگر تو میتونستی برای یک روز مرد باشی چه کار میکردی؟ فکر کنم اول اصلا میرفتم دستشویی. آخه هیچ کاری نیستش که دختران نتونن انجام بدن که حتما بخوام مثلا مرد باشم که انجام بدم. سعید جان این یه جواب فمینیستی بود، شنیدی؟ خوشت اومد یا نه؟ آره خوب بود. دیدی تو فمینیستی دادا؟ هستم آره دیگه. سعید جان رمانتیک ترین کاری که تا حالا برای کسی انجام دادی چی بوده؟ رمانتیک ترین خیلی سخته. چرا خیلی سخته؟ انقدر کارهای رمانتیک زیاد انجام دادی که باید بینشون انتخاب کنی؟ رمانتیک ترین کارم این بود که گل خریدم، رفتیم بیرون گشتیم، بعد دیگه بعدش دیگه خدا میدونه. نوید جان تو چی؟ فکر کنم یک بار موقع تولد پارتنر، یعنی پارتنر قدیمیم اکسم بود و من کار خیلی رمانتیک کردم، اینکه یه شهر دیگه بود، من خیلی اتفاق جالب ثبت شدم با یه کادو. آره یعنی قرار نبود اصلا من اونجا باشم، تو اون لحظه تو اون زمان فاصله زیاد بوده، ولی من به نظر این رمانتیک ترین کاری بود که کردم، چون معمولا از برلین بیرون نمیرم. دریا جون تو چی؟ نه فکر کنم یه اکسی داشتم که از اول رابطمون هر جایی که رفته بودیم اینا، حتی بلیط‌های مثلا رفته بودیم سوار چرخ و فلک شده اینا رو من یه مدت خیلی زیادی همه اینا رو جمع کردم. فکر کنم رمانتیک ترین کاری بود که کردم تو زندگیم. یه اکسش نه هیچی. نوید پرسید یه اکس داشتی؟ نه گفتن یه اکسی. نه یه اکس نبوده قاطعا، یه اکسی. از زمانی که تینیجر بودم و دل توی کالج بوده ما با هم آشنا شدیم تا امروز که در خدمتتونیم دیگه. خودتون حساب کنین که چند وقته با هم خیلی خیلی وقته که با هم. How did you feel when you first saw me? بگو عاشق شدی همون لحظه. Honestly, it was like a jolt of lightning. I've never felt anything like it before. Like when our eyes met, it was magic, literally. همون شب دیگه کلاً زدم دلشو بردم. راز موفقیت برای هر ازدواجی میتونه، نمیتونم بگم راز، میتونم بگم چند تا مورد هست، چند تا هم تکنیک هست هم راز هست. بذار ببینیم دل چی میگه. برای من خیلی آسان‌تره. تو آمریکا میگن happy wife, happy life. زن خوشحال، زندگی خوشحال. In seriousness, for me, I think the key in any long-term relationship is being able to grow and change together. One of the things that's kept us together for as long as we have is we've allowed each other to grow and at the same time made an effort to stay with that person and learn about the things that interest them and make a commitment to each other to make sure that we don't start going off and doing different things all the time and lose touch. آخرش به عشق واقعی ختم میشه. شما وقتی یک نفر رو عاشقانه دوستش داری، دوست داری که اون طرف 24 ساعته رو ابرا باشه و خوشحال باشه. دوست داری دنیا رو براش بخری، دوست داری دنیا رو براش به دست بیاری، هر لحظه خوشحالش کنی. این معنی عشق واقعیه. بنابراین وقتی یه نفر رو عاشقانه دوست داری خب خوشحالش میکنی دیگه.
بریم به آخرین سوال قبل از اینکه بریم به سوالای خودتون. سوال خودتون رو آماده کردین دیگه نه؟ اوکی. نوید جان بهترین نصیحتی که تا حالا شنیدی چی بوده؟ یکی تو لحظه زندگی کنم. سعید جان؟ نصیحت آخه من خودم همه رو نصیحت میکنم بعد وقتی میگی نصیحت چه نصیحتی میکنی؟ بریم باشگاه تمرین کنیم. باش کاری جز باشگاه رفتن انجام میدی؟ ناترلیش انجام میدم. بریم بیرون میگردیم. یه 2 ساعت هم برای باشگاه وقت میذاریم. دریا جان تو باشگاه میری؟ نه. حاضری برای دوست پسرت بدی؟ نه. کار خراب شد. سعید جان این برات مشکله یا نه؟ نه مشکل نیست. قرار نیست که همه ورزشکار باشن. بالاخره یه دونه ورزشکار دیگه. دریا تو چه کاری دوست داری انجام بدی؟ راستش من از همه بیشتر دوستم فیلم میبینم، انیمه میبینم، آهنگ گوش میدم، نقاشی میکنم. نوید جان تو چی؟ من گیگ زیاد میرم، کمدی و موزیک گیگ، این که بزرگترین هابیای منه. کنسرت و شو و کنسرت و کمدی شو اینایی که هابیامه. که دیگه بزرگترین هابیا من ویدیو گیمه. چه بازی؟ یکی فوتبال، یکی هم کال آف دیوتی زیاد بازی میکنم. سعید جان از تو لازم نیست بپرسیم تو چه کاری دوست داری خیلی انجام بدی، فکر کنم همه میدونن. موزیک هم دوست دارم خدایی. من رپ دوست دارم البته. خودم هم بعضی موقع رپ میکنم ولی حرفه‌ای نه. آره. یه تیکه میتونی یه جا برامون بیای؟ آره میتونم بخونم. دوست دارین یه رپ بشنویم از سعید؟ اولین رپر چشم بسته. برو بریم. وعده یه دیدار توی خواب و بیدار، صدای گیتار، چاشنی کار تو دلم پر از اتحاب، دستم میلرزه چشام داره خواب فکر میکنم نگی بندری شما این دست بندری میزنیم میخوای یه بار دیگه سعی کنی؟ یه بار دیگه بری؟ بدون دست بندری؟ بچه‌ها بدون 11 توی خواب و بیدار، صدای گیتار، چاشنی کار تو دلم پر از اتحاب، شام میلرزه شام دور خواب فکر میکنم شبار یادم میاد که واسه دیدنت میمونم چشم برات، برق نگات پسش به یاد، عطر تنت میاد اون صدات، عدیدن یادگاری دلم میگیره، اگه تو پیشم نیایی دل بی تو میمیره، هنوز صدای خنده تو گوشمه، اون حرفا که به هم میزدی بی بهونه. دستام میلرزه تو چشام داره خواب. نه چشام میلرزه. آره راست میگه، راست میگه، اشتباه خوندم یه تیکش. همه رفت. شعر یادم استرس داشت. دریا جان بله. تو استعدادی داری که بخوای نشون بدی به ما؟ نه من فکر کنم من بدتر رپ بکنم. خب همه رپ کنیم با هم. نه من واقعا نمیتونم رپ بکنم. نه من استعدادی ندارم که الان نشون بدم. ببینم چیز ضرب و مثلی هست راجع به عشق. اگر عشق همینه، اگر زندگی اینه، این خوب نیست همونی برای که میگی اگر عشق اینه I don't want it. Exactly. زندگی خوبه وقتی با همی. زندگی خوبه وقتی تو با همی. تو با همی، اوکی. تو با همی. با همی. Like you're with me. با همی. Yeah. زندگی خوبه وقتی با همی. I always. Okay. One more time. One more time. زندگی خوبه وقتی تو با همی. Oops. One more time. زندگی خوبه وقتی تو با همی. با همی. دل یعنی ها. زندگی خوبه وقتی تو با همی. بریم به سوالای خودتون. ما از قبل بهتون گفته بودیم که بچه‌ها سوالی که برای خودتون مهمه از پارتنر آینده‌تون جوابشو داشته باشین آماده کنین و اینجا از هم بپرسین. دریا جان شروع می‌کنین؟ من شروع کنم. آره خیلی واسم مهمه که دیت اول منو کجا میبری. دبل بزن.
خب سعید جان جانم. تو شروع کن. اولین دیت دریا رو کجا میبری؟ میریم میتونی به خودش بگی یا باشگاه نمیبرم چون ورزش دوست نداره. میریم یه رستوران خیلی شیک، میشینیم غذا میخوریم، حرف میزنیم و میریم بیرون میگردیم. جا خرید میریم یه کوچولو. خرید؟ آره دیگه خرید. یه کادو کوچولو برات میخریم دیگه. کادو هر چی خودت همه دوست داشته خانوما باشی. خرید دوست دارن مگه نه؟ نه؟ نه تو دیت اول. دیگه میریم همونجوری میچرم شاید کادو دوست داشته خوشت نخواستیم کال بعدش. نوید جان تو چی؟ بریم کوکتل بار جالب که من خیلی دوست دارم با موزیک زنده. کاکتل بار با موزیک زنده، شام با شاپینگ. کدومو بیشتر میپسندی دریا جان؟ هیچ کدوم. تو دوست داشتی پارتنرت یا دیتت کجا ببرتت؟ اولین دیت. دوست داشتم ببردم مثلا قبلش گفته بودم من چیزای ترش لواشک دوست داشتم ببردم لب دریا. لب دریا؟ به دریا. اینجا دریا نداره که اصلا. سرد الان. دریا آره و لواشک هم مثلا قبلش خریده باشه مثلا. واقعا من لواشک خونگی دارم. من متاسفانه لواشک دوست ندارم. خب این بدم نیست، بیشتر برای دریا میمونه اون موقع ما که لواشک میخریم. سعید جان جانم. تو چه سوالی دوست داشتی بکنی از دریا؟ موقعی که خیلی غمگین ناراحته چی بهش آرامش میده؟ با چی آرامش میگیره؟ وقتی که خیلی ناراحتم آهنگ گوش میدم خیلی و شاید نقاشی. و بگم بیشتر آهنگ گوش میدم. اوکی. خب نوید جان تو چه سوالی داری از دریا؟ بزرگترین رد فلگ خودت چیه به نظر خودت؟ بزرگترین چی؟ رد فلگت یعنی بزرگترین چیزی رد که- فلگ. خیلی سخت شد. رد فلگ خاصی من که ندارم البته ولی الان بخوام فکر کنم بیشترین اتفاقی که حالا باعث شده که کلا مثلا رابطه هم مثلا خراب بشه خیلی نمیدونم چرا من یادم میره مثلا جواب زنگ یا مثلا SMS یه نفر رو بدم. Oh my goodness, okay. فکر کنم بزرگترینش اینه که یادم میره مثلا اکثر چیزای مهم و اینا رو. ولی رد فلگ خاصی که نمی‌کنم داشته باشم. شاید یه ذره لوسم مثلا اونم ممکنه باشه. سوال دوم چیه از این بچه‌ها؟ چه دختری کلا کنسله؟ چی؟ چه دختری کنسله؟ یعنی دختره چه کار باید بکنه که برای شما آره، مثلا چه ویژگی کنسل باشه باید داشته؟ نخوای بری سمتش؟ آره کلا هم درست کنسل متوجه شه. شدم؟ اوکی. فرقی نمیکنه کی میخواد اول جواب بده؟ سعید جان. من جواب بدم. آره. لجبازی. لجبازی. آخ دریا یه جوری اگه میتونستی ببینیش الان انگار که خیلی لجبازه. لجبازی دریا؟ یکم خیلی کم. خیلی کم. اوکی. یکم زیادتر از کم. چجوری مثلا کیا چجوری لجبازی تو نشون میدی؟ چه اتفاقی باید بیفته؟ نه مثلا خب مثلا یه کاری و اگه خودم من نخوام انجام بدم یکی بهم بگه این کارو نکن 100% اون کارو انجام میدم. اسمش لجبازی. آره اصلا نمیتونم دیگه حتما میرم مثلا یکی بهم بگه فلان جا نرو حتما اونجا رو میرم با اینکه اصلا خودم نمیخواستم برم. چند تا سوال داشتی دریا؟ یه دونه دیگه داری نه؟ من یه دونه دیگه آره اگه که دعوامون بشه بعد مقصر شما باشی چی کار میکنی که من آشتی کنم؟ سعید جان چه کار میکردی؟ من بغلش میکنم از دلش در میارم با محبت باهاش صحبت میکنم میگم عزیزم باشه بریم بیرون با هم بریم باشگاه. نه میرم بغلش میکنم با محبت باهاش صحبت میکنم از دلش در میارم میگم کارم اشتباه بوده. نوید جان تو چی؟ یکی آخر گل میگیرم دورش لواشک مثلا. هنوزم اینجایی. پس مثل اینکه برات نیومده. دمت گرم. درباره لایک و بیلاخ و سابسکرایب که برات گفتم. پس اگه تا الان با ما بودی لطفاً یادت نره که حتما انجام بدی. به حال دیگه هم بده و یه کامنت زیر این ویدیو بذار و این ویدیو رو با دوستات شیر کن. مرسی. بچه‌ها الان شما یه 10 ثانیه وقت دارین برین تو خودتون فکر کنین که چه حسی دارین، به حستون گوش بدین، بعد
ما همه از 5 میشمریم به پایین، بعد اون لحظه شما دوتا آقایون با یا یه لایک نشون میدین یا یه دیسلایک با دستتون، اوکی؟ که نشون بدین میخواین برین دیت یا نمیخواین برین دیت با دریا. دریا جون، تو اگه بخوای بری دیت با طرف دست چپیت به دست چپت نشون میدی، اگه بخوای بری دیت با دست راستی به دست راستت نشون میدی، اگه هم نخوای بری دیت هیچ دست تو استفاده نمی‌کنی برای هیچ جا. حاضر؟ alright. 5 4 3 2 1. چیکار گفتی بکنیم؟ اوکی. خیلی اوکی، دستاتون رو ببر کنار. نوی جان دست رو ببر کنار. اوکی. الان چشم‌بنداتون رو در بیارین و به همدیگه نگاه کنین اولین بار. سعید جان چشت بندتون میتونی برداری. میتونی برداری. میتونی کامل برش داری. اجازه داریم به هم نگاه کنین نه بچه‌ها. تصوری که داشتی درباره چپ و راست همینطوری بود یعنی یا نه خیلی متفاوت‌تر بود. خیلی چی؟ متفاوت‌تر. خیلی متفاوت‌تر. آره فکر می‌کنم یه آدم خیلی هیکلی این طرفم نشسته. این هیکل نیست؟ سعید جان من فکر کنم باید تیشرتتو در بیاری نشون بدی. آره. هستی؟ هستین؟ در نشون بده. ول نمی‌کنه دیگه. من فقط منتظر این بود. چرا میخوای تیشرتتو بپوشی دادا؟ بشین همینطوری دیگه. شوخی کردم. بپوش. خب دریا جون این هیکل نیست؟ نظرت عوض شد درباره که حالا حداقل هیکل داره یا نداره؟ چقدر زحمت کشیدم مدونه. ولی واقعا یه چیزی من بگم درباره بدنسازا، واقعا به نظر من این خودش یه هنره. هنری که شما دارین، یعنی کاری که شما میکنین انقدر سخته، انقدر دیسیپلین میخواد. آقا اسماعیلی میدونن من اینجا هفته مسابقه رفتم. بعد از شو میتونی بری با همه حرف بزنی، شو تموم نشده. اوکی. داشتم از تو تعریف می‌کردم. داشتم میگفتم چقدر زحمت کشیدی. آره. برای ساختن این بدن خیلی دیسیپلین میخواد و ماشاءالله به تو. ممنونم. شما هنوز نمیدونین نظراتون چی بوده، تصمیماتون چی بوده. ما همه میدونیم. قبل از اینکه بگم که حالا چی بوده، کسی میخواد تصمیمش، نظرش رو عوض کنه از اون چیزی که نشون داد؟ آره. نوی جان تو سر تصمیمت هستی؟ تو هم هستی سر تصمیمت؟ نه تو عوض میخوای بکنی. اوکی. تو چی؟ تو هم میخوای عوض کنی. اوکی. وای دلم شکست به خدا. اوکی. ولی نه، هر تصمیمی رو ما براش ارزش قائلیم. دریا جان چه تصمیم میخوای بگیری؟ بگم؟ آره. هیچ کدوم. ببخشید. من خودم قبول نکرده بودم. دقیقاً. واقعیت دیگه آقا همه دیگه چی شد؟ چرا اینجوری شد؟ نه گفتن به چیزی که دوست ندارین یعنی بله گفتن به قلبتون. کاملا اوکیه. به افتخار هر ستاشون یه دست خیلی قشنگ بزنین لطفاً. مرسی بچه‌ها که اولین اپیزود دل به دل رو با ما بودین. از همه شما در منزلاتون خداحافظی میکنم. مرسی که با ما بودین. لطفاً لایک و سابسکرایب و یادتون نره و اگه هنوزم تو دستشویی هستین مشکل دارین برین یه دکتر ببینین لطفاً. خیلی ممنون از همه شما. تا قسمت بعدی. مرسی.
خیلی برنامه خیلی عالی بود، کلی خندیدیم و یه تجربه خیلی تا حالا من اصلا چنین برنامه‌ای تو عمرم ندیده بودم، اینم لایو. خیلی خوش گذشت، کلی خندیدیم و خیلی فاز خوبی داشت. سرگرم کننده بود، خیلی خوب بود. از چیش خوشتون اومد؟ از صداقتشون و اینکه بچهای باحالی بودن، دوست داشتم. واقعا ما مهاجرا احتیاج داریم که دور هم جمع بشیم و بخندیم. از چیش خوشتون اومد؟ از اینکه فان بود، خوش گذشت. سرگرم کننده بود، بسیار عالی و ممنون که همچین برنامه گذاشتن، چون واقعا اینجا احتیاج داره آدم تو همچین برنامه‌های شرکت کنه. مرسی، ممنون. خیلی ممنون که برنامه‌مون رو تا آخر نگاه کردی. اگه دوست داری تو یکی از قسمت‌ها به عنوان تماشاچی شرکت کنی، حتما پیج اینستاگراممون رو فالو کن، چون خبرها رو اول اونجا میذاریم. اگرم مجردی و دوست داری به عنوان شرکت کننده تو برنامه باشی، یه PM تو اینستاگرام برامون بفرست. یا به این آدرس که الان اینجا می‌بینی یه ایمیل بفرست. خیلی خوشحال میشیم ببینیمتون و کلی با هم خوش بگذرونیم. تا قسمت بعدی.